خسته شدم از زندگی، از شب‌های تا صبح بیداری و از روزهای تکراری. تمام زندگیم گوشه کلبه ویرانه شده است. دلخوشی با آدم‌هایی که به قدر خوبی نمی رسند. خسته شدم از فکرهای بیهوده و آرزوهایی که عملی نشده نیست. خسته‌ام، بی نهایت خسته‌ام از لبخند دروغین و اشک‌هایی که فقط خدا خبر دارد و خلاص.